بازی همستر کینگ یه بخش جدید به نام همستر پیت یا گودال همستر معرفی کرده. توی این قسمت کارتل‌های جنگجوی شما با کارتل‌های تصادفی در یک سطح مشخص مبارزه می‌کنن. کارتل شما هم به صورت خودکار برای هر نبرد انتخاب میشه. برای اولین ورود 5000 همستر کارگر لازمه و از سطح 1 شروع می‌کنید. با هر برد جوایز اون سطح رو می‌گیرید و به سطح بعدی میرید. ولی حریفا هم قوی‌تر میشن. اگه دوست دارید میتونید با فعال کردن حالت خودکار مبارزات رو تا اولین باخت ادامه بدید. دقت کنید کلاً 3 تا جون دارید و با هر باخت یکی از جونهاتون کم میشه. وقتی هر 3 تا جونتون تموم شد 2 تا گزینه دارید. اول اینکه با مصرف یک رستوریشن توکن یا 35 تا کریستال 3 تا جون جدید بگیرید و ادامه بدید. دوم اینکه مبارزه رو متوقف کنید و جوایزی که جمع کردید رو دریافت کنید. این جوایز به صورت خاص شامل پیت توکن برای خرید آیتم های فروشگاه و پیت چمپیون پوینت برای تعیین رتبه شما در تورنمنت ها میشه. در لیست جوایزی که دریافت کردید، بعضی از جوایز که با آیکون جعبه کادو مشخص شدن، فقط یک بار داده میشن. یعنی بار بعدی که به اون مرحله برسید، دیگه اون جایزه رو نمیگیرید. اگر بخواید دوباره مبارزه کنید، این بار باید 10,000 تا همستر کارگر بپردازید و هر بار که دوباره وارد بشید این هزینه بیشتر میشه. اما خوشبختانه ساعت 3:30 بعد از ظهر هر روز به وقت ایران این هزینه ریست میشه و دوباره به 5000 تا برمیگرده. راستی یه کارت جدیدم تو بخش کانستراکشن اضافه شده به اسم ترینینگ سنتر. با خرید و ارتقای این کارت میتونید مبارزات گودال رو از یه سطح بالاتر شروع کنید. برای ارتقای این کارت به درنوشابه، ابزار، پیت توکن و یه توکن خاص به نام اسنشن توکن یا توکن صعود نیاز دارید که بعضی از مراحل گودال اون رو جایزه میدن. راستی در مرحله 40 به بعد قرار مجوزهای آپگرید ساختمان هم بگیریم که توی ساختمان‌های تایر 4 به بعد لازم میشه.